حنجره من سر شارت حاج قاسم آسیب دید. من از این شهر میرفتم به اون شهر و یه آسیب جدی حنجره من دید. ختم حاج قاسم بود توی حسینی امام خمینی. من رفتم خوندیم و بعد از جلسه با آقا بودیم. بعد از جلسه من تا رسیدم محضر آقا تو همین روی صندلی هم نشسته بودم تو حسینیه. گفتم آقا جان من حنجرم آسیب دیده، الانم کار زیاد داریم، یه دعایی، یه حرفی، یه چیزی. دستشون گذاشتن رو حنجره من دستشون گذاشتن حنجره من. فکر میکنم حمد خوندن. بعد گفتن قصه نخود، چیزی نیست، اصلا چیزی نیست، برو به ادامه کار برس. خدا میدونه که من دکترایی که منو حنجره منو دیده بودن، عکس برداری کرده بودن، میدونستن که حنجره من مشکل معظمی داشت. کار به اونجاها کشیده بود. بله کار خیلی جدی بود. نه من برای همین عرض کردم بهشون، این اصلا وقتشون اینجوری نمیگرفتن. عجب. و بعد از این دعای نایب امام زمان، من تا همین امروز که جلوی شما نشستم حتی یک بار برای مثلا عمل جراحی نمیگفتن 100% باید جراحی بشه حنجره. من گفتم آقا حنجره خوب شد